به نام خالق هستی 12 ستون موفقیت اثر جیم ران. 12 ستون موفقیت نوشته جیم ران و کریس واندر داستانی است کوتاه و قابل فهم درباره مردی به نام میشل جونز که فکر می‌کند زندگیش به پایانی مرگبار نزدیک می‌شود. او با پیرمردی محترم به نام چارلی ملاقات می‌کند. چارلی با میشل درباره 12 ستون صحبت می‌کند که به صاحب خانه او دیویس کمک کرده است تا به موفقیت‌های بزرگی دست یابد. ستون اول، پیشرفت شخصی. این ستون به این نکته اشاره دارد که شما می توانید به سطحی که در آن هستید دستیابی داشته باشید. نکات مهم در این ستون عبارتند از اینکه موفقیت زمانی حاصل می شود که خودتان را فراتر از سطحی که هستید ارتقا دهید. مطالعه کنید، در سمینارها و جلسات سخنرانی شرکت کنید، درباره بهترین ها مطالعه کنید و آنچه را آموخته اید انجام داده و ادغام کنید. این نکات مرا به یاد تعریف کلمه جنون می اندازد. بارها و بارها انجام دادن کاری و انتظار نتایج متفاوت داشتن. برای اینکه نتایج متفاوتی به دست آوریم باید آنچه را انجام می دهیم تغییر دهیم. تنها روش برای اینکه چیزی برای شما تغییر کند آن است که خود را تغییر دهید. ستون دوم، سلامت همه جانبه. این ستون بیانگر سلامت سه بعدی. این سه بعد عبارتند از بعد مادی، جسمی، بعد معنوی، عقل، احساس و اراده. روح، بخشی از ما که فراتر از این دنیاست. روح هسته شما را تشکیل می دهد. معنویات لایه بعدی و بعد جسمانی لایه بیرونی را تشکیل می دهد. لازم است که شما بر روی هر سه بعد کار کنید. فقط به یک بعد اهمیت ندهید تا باعث آسیب به بقیه شود. رابطه میان این سه بعد نیاز به روراستی، صداقت، درستی را بیشتر نمایان می کند. بگذارید دیگران شما را آنگونه که واقعا هستید ببینند. باید مطمئن شوید که ظاهر شما انعکاس خوبی از باطنتان است. ستون سوم، هدیه روابط. روابط زیباترین اوجها و دردناکترین پستیهای زندگی را نمایان می کند. روابط ستون فقرات زندگی ما هستند. این ستون توضیح می دهند که روابط ما باقی هستند که شما باید در آن کشت کنید. وقتی که شما آنها را درست می کنید و رسیدگی می کنید، نگهداری از آنها برای ادامه رشد خیلی آسانتر خواهد بود. برای شکوفایی و رشد هر رابطه‌ای باید به طور مداوم وقت گذاشت، تلاش کرد و ابتکار به خرج داد. مردم میگویند که دنیا بر پایه پول میچرخد، اما من معتقدم که این روابط است که باعث ادامه حیات دنیا میشود، چون کارها از طریق مردم حل و فصل میشود. ستون چهارم، دستیابی به اهداف. ستون چهارم دستیابی به اهداف است. بارها و بارها شنیدم که شما باید اهدافتان را بنویسید. نوشتن آنها را به واقعیت تبدیل می کند. یکی از مزایای دستیابی به اهداف آن است که شما فردی بهتری می شوید. دلیل مهم هدف داشتن آن است که شما را مجبور می کند به گونه‌ای رفتار کنید تا به هدفتان برسید. چیزی که من از شخصی در جای دیگر آموختم آن است که هدف همیشه همان خواهد ماند، در صورتی که برنامه ریزی ها ممکن است تغییر کند. یک روش خوب برای بررسی میزان پیشرفتتان شامل برنامه ریزی، انجام، بررسی و تطابق می باشد. ستون پنجم، استفاده درست از زمان. دو نوع رنج وجود دارد: رنج انضباط داشتن که فقط چند گرم وزن دارد و رنج پشیمانی که وزن آن به چندین تن می رسد.
وقت خود را هدر ندهید. پایان زندگیتان زودتر از آنچه انتظار دارید فرا می رسد. صبر نکنید تا خیلی دیر شود. به یاد داشته باشید که وقتی یک روز می گذرد شما یک روز کمتر برای سپری کردن دارید. پس هر روزت را هوشیارانه سپری کن. هر روز شامل فرصت‌های زیادی است، اما تنها یکی از آنها بهترین است. بهترین فرصت‌ها آنهایی هستند که با اهداف کلی شما در یک ردیف قرار دارند. تفاوت میان ضروری بودن و مهم بودن را درک کن. ستون ششم، اطرافت را با آدم‌های خوب احاطه کن. به جمع‌های ساده ملحق نشو. رشد نخواهی کرد. جایی برو که همه انتظاراتت زیاد و آرزوهای بلندی برای به انجام رسیدن دارند. آدم‌ها قدرت شگرفی در تاثیرگذاری بر سرنوشت شما دارند. هر رابطه‌ای می‌تواند یک جمع تشکیل دهد که می‌توان دید مثبت، منفی و یا بی‌طرفانه نسبت به آن داشت. هر کسی را که می‌بینید در دسته‌بندی خودش قرار دهید. آیا او فردی است که باید با او قطع رابطه کنید و یا باید رابطه تان را با او محدود کرده و یا گسترش دهید؟ اطرافتان را با افراد برنده و آدم‌های موفق احاطه کنید. کسانی که در معرض دید هستند و با ارزش‌ها و مهارت‌هایی در زندگی سر و کار دارند که شما می‌خواهید به دست آورید و توسعه دهید. شما شبیه کسانی می‌شوید که با آنها معاشرت دارید. پس مواظب باشید. ستون هفتم، تمام طول عمرت را مشغول آموختن باش. بیشتر عمر شما مربوط به پس از تحصیلات رسمی شماست. تحصیلات رسمی برای هزینه‌های زندگی کمک خواهد کرد، در حالی که خودآموزی باعث خوشبختی شما می شود. خودآموزی درباره آنچه به خودتان آموزش می دهید و آنچه در طول مسیر زندگی یاد می گیرید می باشد. بنابراین شما به طور مداوم پیشرفت می کنید و ارتقا می یابید. یادگیری شروع ثروت، سلامت، معنویت است. کتاب بخوانید، افراد موفق را مشاهده کنید، در تجارب شخصیتان تأمل کنید، کارهایی که درست انجام شدند و آنهایی که اشتباه صورت گرفتند را یاد بگیرید. به دیگران با آموزش آنچه که یاد گرفته اید کمک کنید. ستون هشتم، زندگی یک معامله است. معامله یعنی تاثیرگذاری و تاثیرگذاری کلید یک زندگی موفق است. هنر و مهارت تاثیرگذاری را یاد بگیر. کلید داشتن تأثیر بر دیگران آن است که کاری کنی تا دیگران تو را فردی صادق و با استعداد بدانند. استعداد و صداقت شما نمایانگر شخصیت و مهارت شماست. شخصیتی قوی داشته باش و مهارت‌هایت را افزایش بده که در این صورت تاثیرگذاری خود را افزایش خواهی داد. ستون نهم، ثروت از پیشرفت شخصی بالاتر پیشی نمی‌گیرد. پول مشکلات زندگی را حل نمی کند. ممکن است آن را از دست بدهید، به خاطر آن تحت تعقیب قرار بگیرید و یا ممکن است آن را از شما بدزدند. مهم شخصیتی است که شما به دست می آورید، زیرا شخصیت شما بر آنچه کسب می کنید مستقیما تاثیر می گذارد. فردی باش که ارزش تو $1,000,000 باشد. به خاطر داشته باش که حتی اگر داراییت را از دست دادی، این مهارت را داری که دوباره به دستش آوری. ستون دهم، هر معاشرتی زمینه درک مشترک را به همراه دارد. معاشرت یعنی دو یا چند نفر با هم کار کنند تا به درک مشترک برسند و وقتی به آن میرسند قدرت فوق‌العاده‌ای پیدا می‌کنند. معاشرت سخت است ولی در تمام ارتباطات مهم است. معاشرت همان موضوع گفتگو، چگونگی سخن گفتن، زمان سخن گفتن و پذیرفته شدن از جانب شنونده را در بر میگیرد. مطمئن باش که واقعاً میشنوی.
شخص شنونده به اندازه کافی اهمیت می‌دهد و برای دیگرانی هم که واقعاً می‌خواهند بشنوند به اندازه کافی ارزش قائل می‌شود. برای مردم مهم نیست که تو چقدر می‌دانی، مهم این است که تو چقدر اهمیت قائل می‌شوی. ستون 11. دنیا همیشه میتواند رهبر بزرگ دیگری نیز داشته باشد. هر کسی میتواند رهبری بزرگ باشد. تنها چیزی که نیاز دارد هنر تاثیرگذاری است. رهبران از نظر نوع انسانهای زیر دستشان متفاوتند. ریاست بر دیگران یعنی همان کمک به آنان تا افکار، عقاید و عملکردشان را به بهترین حالت تغییر دهند. به مردم علاقه‌مند باش، نه فقط به خاطر منفعتی که برای تو دارند. به مردم در مواردی به جز شغلشان کمک کن. در امور زندگی به آنها کمک کن. رهبران بزرگ واقعی‌اند. آنها می‌دانند چه جایگاهی دارند، خوشبین هستند و می‌دانند چگونه به هدفی بزرگتر برسند و در این راستا گام برمی‌دارند. ستون 12. میراثی به جا بگذار. زندگی کوتاه است. نمیتوانی انتخاب کنی که چند سال عمر داشته باشی، اما میتوانی انتخاب کنی که چقدر خوب زندگی کنی. گونه‌ای زندگی کن که از نظر معنوی، عقلی، جسمی، مالی و ارتباطی به دیگران کمک کنی و زندگیت به عنوان نمونه از یک زندگی استثنایی به نظر برسد. مسیری را که ما در زندگی دنبال می کنیم پیشینیانمان برای ما مهیا کردند. پس به گونه‌ای زندگی کن و مسیری را پیش بگیر که آیندگان بتوانند در آن گام بردارند. رد پایی بگذار تا دیگران از آن استفاده کنند و در زندگیشان سریعتر گام بردارند. همانطور که می‌بینید این 12 ستون به هم وابسته هستند. شما نمی‌توانید به یکی از آنها توجه کنید و بقیه را نادیده بگیرید. خط زیر می‌گوید که شما در زندگیتان حق انتخاب دارید. زندگیتان اداره کنید یا یک زندگی طراحی کنید. امیدوارم شما ارزش این 12 ستون را دریابید و آنها را در زندگی و شغل خود به کار ببندید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.